میدونم که برای خیلیاتون یه فیلینگ‌گذاری تمیز و اصولی پر از مشکل هست و یکی از علتهای خروجی کارتون حتی با خامه‌کشی خیلی باز مشکل داره اینه که زیرساز اصولی رو رعایت نمی‌کنی. من همیشه به هنرجوها میگم که علت اینکه حالا خامه‌کشیتون بده و در نهایت خروجی کارتون رو دوست نداری اینه که زیرسازتون رو رعایت نمی‌کنی و حتما موقع فیلینگ‌گذاری انقدر باید این کار رو تمیز و اصولی انجام بدین که وقتی خامه‌کشی هم نکنین همونقدر کیکتون زیبا و جذاب باشه که با خامه‌کشی هم خیلی خیلی زیباتر از قبل بشه. داخل این ویدیو قراره بهتون یه فیلینگ‌گذاری اصولی با تمام نکات و فوت و فن بهتون آموزش بدم. سلام، من پرکیک هستم. خیلی خوش اومدین با یک ویدیو دیگه با من از پلیلیست مدرسه قنادی. داخل این ویدیو قراره 0 تا 100 فیلینگ‌گذاری اصولی رو بهتون آموزش بدم. فقط قبل صفحه ما رو سابسکرایب کنین و این ویدیو رو هم لایک کنین. بزن بریم. خب میریم سراغ فیلینگ کردن کیکمون. خاممون رو فرم دادیم، داخل قیف ریختیم، کیکامون رو لایه بندی کردیم، فیلینگ که مد نظرمون هم می‌خواستیم کنار گذاشتیم و همچنین حالا شیر کاکائو و هر چیزی که برای رطوبت کیکمون نیاز داریم هم کنارمون گذاشتیم. بچه‌ها برای بریدن سر قیف من باید خیلی دقت کنم و چیز مهمی هستش. من حالا به اندازه قطر سطح کیکم باید سر قیفم رو هم برش بزنم. نه مثلا برای همچین کیکی کلا انقدر بخوام سر قیفم رو ببرم. تقریبا 2 تا 2.5 سانت نیاز هست که من سر قیفم رو ببرم، چون که قراره یه دونه حوضچه دور دیوار کیکم ایجاد کنم و این حوضچه نیازه که این توپلی داشته باشه تا یه حوضچه مرتفع بهم بده و دیواره بلندتری به من بده. پس یه جوری من اول قیفم رو داخل دستم قفل میکنم. به چه شکل؟ من الان قیفم رو قراره داخل دست چپم قفل کنم. دستم رو باز میکنم، قسمت شستم رو میبینید، خامه رو میذارم کنار داخلش و خامه رو میکشم سمت پایین. میبینید از این بالا خامه رو میکشم سمت پایین تا هوایی داشته خالی کنم. دور دستم یک پیچش میدم و اینجا رو کاملا باد میدم. سر قیفم رو تقریبا من چشمی میبارم، اینقدر تقریبا 2 تا 2.5 سانت میشه. میبینید این توپلی سر قیف رو بچه‌ها، من این توپل بودن و گرد بودن رو میخوام برای کارم. خامه رو میارم سمت پایین. حالا دوباره تو دستم قفل کردم بچه خیلی مهمه ها. دستم رو باز میکنم، قیف خامه رو داخل دستم قرار میدم و این مابقی ادامه قیفم رو دور شستم پیچش میدم و 4 تا انگشت بعدیم هم کل خامه رو نگهداری میکنه. زیاد با خامه بازی نمیکنم. هر وقت که نیاز داشتم داخل دستم قفلش میکنم، هر وقت که نمیخواستم میذارم کنار، یعنی همینجوری الکی دستم نگهش نمیدارم. خامه رو کیکم رو میذارم کنار و اول از همه سطح کارم رو یه مقدار خامه میزنم. پس اینم بهتون بگم من زیر صفحه کیکم یه دونه از این ترمزگیرا گذاشتم، یعنی با یه چیزی ها دستم کاغذی نمدار یا حوله پارچه هر چیزی که دارید بذارین تا صفحه کیک شما تکون نخوره و ثابت وایسه. خب من یه مقدار خامه به عنوان چسب روی صفحه کیکم میزنم، یه مقدار پخشش میکنم که باز شه. زیاد نیست این قسمت، یعنی زیاد نیاز نیستش که اینجا رو خامه رو زیاد بزنم. این لایه کیکم رو قرار میدم، یه فشار میدم که بچسبه به قسمت خامه و حالا با هر چیزی که داشتم کیکم رو مرطوب میکنم. مرطوب کردم بچه اندازش دست خودتونه، زیاد یا کمیش، هرچه شما کیکتون رو بیشتر مرطوب کنین کیک شما به نظر من خوشمزه تر میشه و همچنین استقامت کیک شما میاد پایین‌تر و هرچه شما رطوبت کمتری بزنین استقامت کیک شما میره بالاتر. من یه حد معمول میزنم که هم طعم داشته باشم و هم استقامت رو داشته باشم. خب دوباره خامه رو توی دستم قفل میکنم و یه مقدار خامه وسط کیکم میزنم. اینجا هم زیاد میزان خامه که میزنی مهم نیست. این بچه‌ها واسه که من دستم گرفتم بهش میگن چی؟ پالت. پالت به چه شکل دستم میگیرم؟ میبینی پالت سرش شکستگی داره. این پالت های سرشکسته واسه کار کردن خیلی راحت تره. پس همیشه پالت سرشکسته داشته باشین و پالت های سایز کوچیک‌تر معمولا توی دست راحت تره، ولی خب اینجوری نیست میگم سایز بزرگ اگر داره نمیتونی دیگه باهاش کار کنی، نه به این شکلی. تو هر چقدر هم پالتت بزرگتر باشه
تو دستتو میاری جلوتر، یعنی الان به چه شکل من الان دستم بگیرم، انگشت اشارم رو روی قسمت شکستگی قرار میدم، میبینی، و مابقی انگشتام دسته آبیشو نگهداری میکنم، میبینی به این شکل. حالا هرچه پالت من بزرگتر و کیک من کوچیک‌تر بود، دست من میاد جلوتر، درسته؟ به این شکل دستم میگیرم تا تسلط من روی پالتم بیشتر باشه. نمیام از این جای دسته بگیرم و تسلطی نداشته باشم. دست شما میاد جلوتر تا هر جا که شما راحت تر باشید. خب خامه یه مقدار وسط کار گذاشتم. این خامه به عنوان اینه که فیلینگ که من داخل روی کیکم میذارم به این خامه بچسبه. این خامه خب الان یه مقدار خامه وسطه و این خامه بازی. من این خامه رو باید الان باز کنم تا به تمامی قسمت‌های سطح کیکم برسه. پالت رو دستم میگیرم، دستم رو قفل میکنم، انگشت اشارم رو قسمت شکستگیه و پالتم رو روی خامه میذارم. نگاه کنید بچه‌ها، من روی خامه دستم رو فشار میدم. میخوام چیکار کنم؟ این خامه رو بازش کنم. این خامه بازی که تا به تمام قسمت‌هایی که خامه نداره برسه. دست من نمیره روی قسمتی که خامه نداره و اینجا رو کار کنم و کلیشو بخوام کیکی کنم. فقط روی خامه کار میکنم. میبینین روی خامه میره میاد به صورت رفت و برگشت، میره میاد و این خامه رو بازش میکنم. یک دورم کامل میچرخم تا این خامه باز بشه. دیدین؟ این خامه روی سطح کیک من یک دست شد. موقع چرخوندن نیومدم گردونم سمت بیرون به چرخونم. خب تعادل ندارم. نگاه کنید دست من کجا بود؟ چسبیده بدنم دقیقاً کنار پهلوم، انگشت اشارم رو و نوک پالتم رو مرکز کیک قرار میدم و گردونم رو به سمت داخل میچرخونم. میبینی؟ دست منم کامل ثابته، به سمت داخل میچرخونم و این خامه رو صافش میکنم. اوکی؟ یه نکته دیگه بگم، اگر نمیدونین پالتو چه شکل دستتون بگیرین، به قطر کیکتون نگاه کنین. نوع پالتتون رو مرکز کیک قرار بدین. ببینید الان من دقیقاً وقتی مرکز قرار میدم، سر شکستگی جایی که من باید دستمو بذارم. حالا اگر پالت من کوچیک‌تر یا بزرگتر بود، من تا جایی میام جلو که دقیقاً لب به لب سطح کیکم، لبه کیکم بشه، اونجا جایی که من باید دستم رو بذارم. یعنی اینقدر با پالتم من کار دارم، ما بقیش و جای دستم باشه که من بتونم هندلش کنم. درسته؟ حالا این مقدار خامه زدم، میرم سراغ زدن دیواره. دوباره خامه رو توی دستم قفل میکنم. موقع زدن دیواره اول دستم رو عمود نگه میدارم تا این خامه پای بشه و بیاد بیرون و بعد دستم بلا فاصله میخوابونم. میدونین؟ و گردون رو به سمت بیرون میچرخونم تا جایی میرم جلو که زور دست من اجازه بده. هر وقتم نمیتونم تو همینجا دستم رو ول میکنم، دوباره خامه رو میارم پایین و بلافاصله از جایی که شروع کرده بودم میرم، انگاری که هیچ فاصله بینش نیفتاده. هنوز خیلی مشکل داری توی این موضوع که برای هر قالب چقدر مواد میخواد و من به صورت کاملا اصولی و جامع درباره این موضوع ویدیو کامل ضبط کردم. لینکش براتون داخل این ویدیو میذارم، بزنید روی لینک و اون ویدیو رو هم کامل نگاه کنید چون خیلی کاربردیه. چه شکلی بود؟ دست من اول عمود بود، یه دونه پایپ کردم، خامه رو بلافاصله دستم رو خوابوندم روی لبه دیواره کیک. انگشت می‌بینید که خامه روی دست منه. من این شکلی دستم رو نگرفتم، دست من برگشته و دستم به سمت بالاست. خامه رو روی دستم گذاشتم و خوابوندمش. گردون رو دارم سمت بیرون هدایت میکنم و خامم رو پایپ میکنم. این دست من کامل ثابت چسبیده به پهلوم و دست مخالفم هم گردون رو به سمت بیرون هدایت میکنه و یه دونه دایره به عنوان حوضچه ایجاد میکنم. حالا این حوضچه که من ایجاد کردم باید داخلش رو فیلینگ کنم. هر میوه، هر فیلینگ، هر کرم، حالا پکیج فیلینگمون هستین یا هر میوه که دلتون خواست، میتونین این قسمت رو پر کنین باهاش. فکر نکنین میوه فروشی رو انداختین بخواین خیلی پر مغز و پر فیلینگ کنین، بگین حالا هرچی من بیشتر بزنم خوشمزه‌تر میشه. نه، در حد معقول تا جایی که سطح کیک شما پر بشه. درسته؟ من یه مقدار موز وسطش گذاشتم. حالا جا داشت چند تا دیگه بذارم، ولی خب چون آموزشیه نیاز نیستش که کامل پر کنم. حالا از این مغز گردو استفاده میکنم. یه مقدار هم مغز گردو وسطش میریزم
و مغزم رو با دستم هدایت میکنم تا به تمام قسمت‌های سطح کیکم برسه. خب فیلینگ من انجام شد. حالا میتونی از انواع کرم ها هم روش استفاده کنی. من دوباره خامم رو توی دستم میگیرم، داخل دستم قفل میکنم و دستم رو این بار عمود میگیرم و دقیقاً جایی که من این حوض رو ایجاد کردم چسبیده به حوض قبلیم یه دونه دایره روش ایجاد میکنم. نگاه کنین، بدون اینکه بخوام هیچ فاصله ایجاد کنم یه دور قیف رو چرخوندم. بچه‌ها به نحوه چرخوندن گردون منم خیلی دقت کنید. این روشی که استفاده میکنم من باش راحتم، شما هم باش تست بگیرین. قطعا این روش خیلی بهتری هستش تا بخواین گردون رو اشتباه بچرخونید. من دوباره قیف بعدیمو برداشتم، دقیقاً سر قیف رو مثل قبلی برش میزنم، خامه رو میام پایین و کارم انجام میدم. بچه‌ها اگر شما روی این سطح وسطش رو کامل خامه پر کنین خیلی کار شما واسه صاف کردن راحت تر میشه. نگاه کنین، من دقیقاً از جایی که خامه تمام شده دوباره شروع میکنم بدون هیچ فاصله ایجاد کنم، چسبیده به قیف قبلیم همینجوری خامه پایپ میکنم. هر وقتم خامه کم آوردم دوباره دستم رو میارم پایین تر، قیفمو قفل میکنم و میچرخونه. دیدین الان یک لایه پر من خامه دارم. حالا کار کردم و صاف کردن یک برای من خیلی راحت تره. الان این خامه صاف تمیزه ولی من باید این مرزها رو کامل از بین ببرم و یک دستش کنم. چیکار میکنم؟ اول به صورت رفت و برگشت این خامه رو یک دستش میکنم، مرزهاشو از بین میبرم. درسته؟ گردون رو دارم سمت داخلی میچرخونم، دست من روی ساعت 7 و 8 در حال متغیر بودن، میره میاد میره میاد. دست من اینجا نیست، من گردونم باید کامل بچرخه تا به همین قسمتش حساب داشته باشم. فکر نکنین گردون برای چرخوندن نیست، من گردون رو میچرخونم کار میکنم که مثلا شما هیچ دستتون اینجا کنه، نه، دست من ثابت یه قسمت کیکم هست رو ساعت معمولا 7 نگه میدارم و گردون رو میچرخونم. دیدین؟ حالا میخوام سطح کیکم رو با یک بار صاف کنم. خامه اضافی روی پالتم رو میگیرم، دستم رو ثابت نگه میدارم بدون هیچ تکون دادنی. میتونم برای اینکه یه مقدار اگه خامه اضافی داشت رو جمع کنه یه مقدار دستم رو قریب نگه دارم و این زاویهش بیاد بالاتر. دیدین دست من اینجوری صافه، یه هوا میتونم بیارمش بالاتر تا اگه خامه اضافی هم بود جمع کنه. دستم میارم بالاتر، دستم ثابته و گردون قشنگ میچرخه. اینجوری اگه خامه اضافه باشه کامل بر میداره. دیدین؟ حالا من این لایه الان خوبه، درسته، ولی یه مقدار خامه از اطراف زده بیرون. من میخوام قبل از اینکه لایه بعدی رو قرار بدم این لایه‌ام رو کامل صاف کنم. پالتم رو دستم همونجوری که دارید میبینین دستم برمیگرده سمت مخالفم، نوک پالتم میخوره سمت زمین. من دست چپم الان پالتم داره میاد سمت راستم، تو اگه سمت راستی میای پالت سمت چپت قرار میگیره. دست وقتی میارم کنار اینجا قرار نمیدم، من میام جایی که خودم ببینمش، دقیقاً جلوی خودم. میتونم بگم اگه اینجا ساعت 6 در نظر بگیریم مثلا روی ساعت 4 یا 5، یا اگه شما دست راستی روی ساعت 6 یا 7 قرار میگیره. دستم رو عمود کامل قرار میدم، میچسبونمش روی دیواره کیکم و یک دور کیک میچرخونم. گردونم هم به سمت بیرون داره میچرخه. میبینین؟ خامه های اضافه اطراف رو اینجوری جمع میکنم. اگرم لبش چیزی مثل الان اومده باشه بالا، از لبه شروع میکنم و خامه رو میارم سمت مرکز. یک بار دیگه میچرخونم، حتی اگر خیلی بخوام با دقت کار کنم اینجا که ذره خامه کم داره رو خامه میزنم و دوباره صاف میکنم. من کلا عقیده‌ام بر اینه که هر قسمت از کیک باید تمیز انجام بشه، چه فیلینگ چه آستر، همه چی، تا در نهایت شما کیکی رو که آماده میکنین کاملا تمیز باشه. نگاه کنید من الان دور دیواره رو دوباره میگیرم و این قسمت رو میارم سمت داخل. حالا جایی که من میتونم لایه بعدیم رو قرار بدم. نگاه کنین الان لایه کیک من با لایه فیلینگ من
کمترین لایه کیک من خیلی بیشتره. من گفتم بهتره که فیلینگ و کیک شما یه اندازه باشه. پس این اندازه اصولی نیستش. لایه بعدی من که قرار میدم چرا اندازه‌ای که کاملا اصولی و درسته. من لایه بعدی لایه وسطم بود. روی فیلینگم قرار میدم و دولا میشم و از اطراف چکش میکنم تا از همه قسمت ها مطمئن بشم که درسته و کاملا وسطه. وقتی که مطمئن شدم دقیقا وسط کیکم قرار گرفته، یعنی مماسه با اطراف، دو تا دستم رو میذارم روی کیک و یه فشار میدم. این فشار رو اصلا فراموش نکنید. اگر فراموش کنید موقع کار کردن لایه کیک شما تکون میخوره و کار کردن برای شما سخت میکنه و همچنین موقع سرو کیک ممکنه کیک از فیلینگ کامل جدا بشه و پرتاب بشه سمت دیگه. دیدین من یه فشار ملایم دادم، اونقدر فشار ندادم که بخواد خامه زیر منو له کنه. دوباره با شیر کاکائو مرطوبش میکنم و این کار رو دوباره تکرارش میکنم. همون چیزی که دوباره بهتون گفتم، یه مقدار خامه میزنم، خامه رو بازش میکنم. من این لایه یه مقدار سریعتر میگم که فقط ببینید و مرور شه. اگر دوباره به اشکال خوردین فیلمو از اول نگاه میکنین تا متوجه بشین. مثلا خامه که واسه یه دیواره برمیداریم باید قیفتون پر از خامه باشه که موقع کار دادن دیوار خامه زیاد نخواهید کم بیارید. نگاه کن دست من اول عمودو و بعد خوابید، قشنگ به زاویه دست من نگاه کنید. می‌بینید دست کنار لبه کیک خوابیده و یه دیواره ایجاد میکنم. من توپولی خامه رو میخوام. اینقدر دستتون رو فشار ندید که بخواد خامه من این شکلی در بیاد. اینو حواستون باشه. توپل بودن سطح دیواره خیلی مهمه. دیواره رو ایجاد میکنم، دوباره فیلینگ رو روش انجام میدم. حالا بچه‌ها یه موقع هستش که شما خامتون کمه و امکانی شاید نداشته باشید کلا سطحش رو خامه بزنید. من میام از همین خامه‌های تقیقم روی کیکم میزنم. نگاه کنین به چه شکل. ولی این لایه کنارش رو حتما یه دور میزنم و هرچی خامه مونده باشه روی سطح کیکم همینجوری نامنظم میریزم. درسته؟ حالا اینجا کار من یه مقدار سخت‌تر میشه. ممکنه الان من اگه دارم خامه رو صاف میکنم دستم بخوره به فیلینگ. اگه من الان همینجوری پارسم برخورد کنم به فیلینگ، این فیلینگای من بلند میشه و موقع صاف کردن منو اذیت میکنه. پس موقع کاری من حواسم هست که به هیچ عنوان پالتم به فیلینگ من برخورد نکنه. به چه شکل؟ پالتم رو میذارم روی سطح خامه، هر جایی که خامه، اینجا بود هر جایی که خامه بود، چون الان کل سطح من که پر نیست، یه قسمتش خامه. پس من دستم میذارم اون قسمتی که خامه هست و این خامه رو بازش میکنم. درسته؟ الان میبینم دیگه اینجا باز شد، میام قسمت بعدی رو گردون رو میچرخونم، میام قسمت بعدی رو باز میکنم یا اصلا میام اینجا رو بازش میکنم. ولی حواسم هستش که دست من، پالت من به هیچ عنوان به فیلینگ من برخورد نکنه. حالا قشنگ روشو میبندم. الان میبینید کلا روی فیلینگ من بسته شد. حالا دیگه من کارم راحته. من میتونم هر جای کارم پالتم رو قرار بدم. یک بار دستم رو میذارم مرکز، دقیقاً چیزی که گفتم، یه زاویه 20 درجه بهش میدم، گردون رو سمت داخل میچرخونم و اگه خامه اضافه داشت برمیدارم و این خامه روش و سطحش رو کامل صاف میکنم. درسته؟ خامه اضافتش رو میگیرم، دستم رو برمیگردونم از کناره، دقیقاً روی ساعت 6 یا 5 قرار میدم و دیواره که کم زده بیرون رو کامل جمع میکنم. خامه هاشو میبینین؟ اگه خامه خیلی زیاد داشت میتونم مثلا رفت و برگشت هم برم عقب بیام جلو تا این خامه کامل باز بشه و دستم رو ثابت قرار میدم و اضافاتش رو کامل جمع میکنم. درسته؟ قشنگ خامه هاشو خالی میکنم، لبه هاشم که زده بالا رو جمع میکنم میام داخل. حالا الان اگر ببینین لایه کیک من و با خامه‌ای که زدم تقریبا به یه اندازه است. اندازه اصولی دقیقاً به همین شکله که خامه و فیلینگ به یه اندازه باشه. دوباره لایه بعدی رو میذارم به همین شکل تکرارش کنم. تمام که شد میام آسترکشی رو بهتون نشون میدم. راستی
اگه نمیدونی برای درست کردن کیک چقدر خام لازم داری که موقع کار کردن خام اضافه یا کم نیاری، من برات یه دونه ویدیو آماده کردم و فرمول اصولی و دقیقش رو بهت گفتم. با این فرمول دیگه به هیچ عنوان خام کم یا زیاد نمیاری. حتما ویدیو رو ببین چون خیلی خیلی کاربردی و دعا به جونم میکنی. خب بچه من تمام لایه ها رو گذاشتم، سطح کیک هم دوباره مرطوب کردم و الان آماده آسترکشیه. آسترکشی چیکار میکنه بچه‌ها؟ من آسترکشی رو انجام میدم تا این خورده کیک ها به خامه بچسبه، تا موقع خامه کشی منو اذیت نکنه و همچنین وقتی که توی یخچال استراحت میکنه کیک من خشک نشه. من یه مقدار خامه میارم پایین، جاهای مختلف کیک رو کمی خامه میزنیم، مثلا لبای کیک رو من یه مقدار میزنم تمام قسمتاشو و جاهای دیگر رو به صورت کاملا پراکنده، چون ما نمیخوایم حجم زیادی از خامه رو داشته باشیم، میخوایم فقط به عنوان چسب عمل کنه. این مقدار هم روی سطح کیک میریم. من توپولیش هم میگیرم چون میگم حجم زیادی خامه نمیخوام. دوباره جاهای دیگه پراکنده میزنم. همینقدر کافیه. حالا این خامه رو به هم دیگه میرسونم. دیگه حالا مثلا الان دستم بخوره به سطح کیک و خامه‌ای بشه، کیکی بشه، مهم نیست، چون که داره قشنگ این قسمت می‌خوایم خورده کیکا رو به کیک بچسبونیم. برای اینکه دیواره رو همه رو به هم دیگه برسونم، خامه‌ها رو می‌بینی از کنار به صورت سمت بالا پایین می‌کشم. می‌بینی دستم کنار کیک قرار میدم و این خامه‌ها رو اینجوری به هم دیگه میرسونم. یا این شکلی دستم مثلا برمیگردونم از بالا به صورت رفت و برگشت خامه رو به همه جا میرسونم. وقتی که خامه رسید به واسطه کاردک که حالا بهتون توضیح دادم میدونید کاردک چی هست و اینا، کاردک رو میذارم روی دیواره کیک کنار کیک و یک بار دور کیک میچرخونم. این دستم گردون رو داره سمت داخلی میچرخونه و دستی که کاردک هست کاملا ثابت وایساده. من کامل دستمو چسبوندم به کناره بدنم تا نخواد کاردکمو تکون بده. دستمو دیدین زاویه‌اش زیاد نبستم چون می‌خواستم یه مقدار زاویه دستم باز بشه تا خامه‌های اضافی که روی کیک میاد رو هم جمع کنه، نخواد کیکم پرخامه بشه. حالا از خامه‌هایی که همینجا هست من میتونم به جاهایی که الان خامه نداره خامه بزنم. ببینید الان این جاها مثلا الان خامه نداره، برمیدارم و همه جاشو پر میکنم. تا این وسط و همه جا. سعی میکنم یه آسترکشی تمیز داشته باشم. کیکمو میذارم داخل یخچال حداقل 4-5 ساعت 5-6 ساعت، یا اگر عجله داشتم میذارمش داخل فریزر تا کامل که من نشستش رو انجام بده، استراحتش رو بکنه و بعد در میارم و خامه کشیش رو انجام میدم. خب خیلی ممنون که تا آخر این ویدیو با ما همراه بودین. اگر صفحه ما رو ندارین حتما سابسکرایب کنین و زنگوله رو روشن کنین تا از آموزش بعدی جا نمونید. حتما پلیلیست مدرسه قنادی رو ببینین چون قرار 0% قناد شدن رو بهتون کاملا رایگان و اصولی آموزش بدم. با این پلیلیست قطعا شما یه قناد فوق‌العاده حرفه‌ای میشین. حتما صفحه ما رو داشته باشین تا از ویدیوی بعدی جا نمونید.